چی او بالا نستش آوردی بردیش زنده زرا ما تحویل تا بدم سیچه باید بچه ما تحویل تا بدم سیچه خونی همه چینم بلد امیر بیا هی اونه خدا را شد ترسم مدارچه تیزر را بیارم باید این مدارچه برم نم واقعا امضای زرا لازمه که ما رو آزاده بو یا نه یا فقط همین مدارچ لازم نباید به زرا اعتماد بکرد سری قبلی دوش خواستم تحویلش بدم و همگه شننی ها رو ولی شیروان و تاجرافت این دفعه زنگ زد مداری چه خواهد این کارلش بی دلیل نیست مداره چون با همه این زرا همه شمیده همین پوشه باید این پوشه اصل کاری باید حفظش کرد باید بلون میفته دست چشتی یا من باید برم تشی رو ادامه زیاد رو دردم میخواد فقط نیاز دارم شیروان اعتراف فقط بگید که همه این کار ازش سر خوش بید الان هرچی که خوام هرچی که لازم هم بیدارم مهمترین چیز مدارج میشه دنبال بشی وقتی که آدم خانه دیران یه لحظه ترسید لحظه فکر رو همه چیتم اومد ولی یه قد که با شده تکره زیرمه یه قد با شده مشکل سیم درست شده دولتون سدوه دست رو فرار و یه زل شده که اگه اتفاقی سیم بیفته یا سی هر شده یه اتفاقی بیفته پاشو 100% گیریم هر طور که بخوان ایترین اذیت میکنن به جز هیچی اتفاقی سی سلامتی موی اتفاقی بیفته برام تو شیروان اجازه بده رضایت بده همه چیز درستی جواب داد
نیست به کسی ننارم زنگم بزن. تنها کسی که باید زنگم بزنه با اومه. ملات زندگی خیلی سخته، بیره خیلی پیچیده و بیره بین هاکان، مجبا، خوم گشت کرده و هر کدومش برسم یکی رنگار کم بوده. الان که تایرن راومم که مجبان آزاد کنم و هاکان گذشتم. هاکان بچه که چیلوی بدای که وقتی ما منامسی ها دنبال ای برگه بازیه دو. اگر هم دنبال ای برگه نبوم موجبا اتفاقی سی موجبا افتید بخ منی بخش نونم سکنی یه نفرم بینم ای همه آدم خان اذیت میکنی. بعضی وقت‌های قد انرژی دارم که برم همه چینه حل کنم. بعضی وقتا مثل الانم فقط دل میخواد یه گوشه بشینم هم تناب. الان تا یه قدمی موجبا رفتم که آزادش کنم ولی سلم میره دوباره همه چی خراب. همیشه رم تا او جایی که قرار خوشبخت بودیم، اون جایی که فکر کنیم ده درد سر نیسته، بعدش یه مشکل جدید پیدا کنیم. الان همو حس دار سلمی رو برم دنبالش موجبان آزاد کنم باز یه بلاده سرش بیاد. یا سرم بیانه یا سر بچم بیاد. کلنده ظالمی رو به همه چی ظالمی اتفاقا خوب ظالمی رو بشته. وقتی که زندگی قراره روی خشمم نشون بده بعدش یه اتفاق میفته. سورای دل میخواده یه اتفاقا همه چی تموم کنه. موها کان موجه با راحتی رو زندگی کنه. دنبال درد سر نبود. دنبالی که تنه ثابت کنم چه درسته چه غلطه. دنبالی سیار نبود. وقت ما کامل منم سیها کن قشنگ پوش کنم. ولی الان باید برم دنبال کار الموجه. نانم ای کار الان خوبه یا باید برها چیزی زندگی متلاش کنم. نی ترسم باید با او ترسی که من وجود مه مبارزه کنم. مثل دوشی وقتی آدم خانه دیرم اولش ظلم را ولی بعدش عادی بیسی. من باید بشه او ترسم.
که شیروان منم امروز حرفیست. در باز کن. سلام. سلام. شیروان خوره. درازا میری یه خورده ای تا تو که درازا یه ساعت بخوابی؟ می دراز من خسته ها به اون یه نشست میبرم خیلی از بود بخور بس زمین در و این در خسته شو بخور خیلی شب خود چند تر سر صدا کنه نفت دوشی رفتم تیزر اتفاق خیلی بدی افتاد. زهرا واقعا دست جمعی به شیروان نار یه چی انده تاش رفتم او رو بیا تا مدارچه بدمه مدارچه امدام خیلی هم با خوبی با هم حرف زد مدارچه داد تو خود بره دنبالی ولی آدم خانم مورد نقشش خواست یعنی من بوره تخان تا شیروان آزاد ولی تیشو فرار کرد خوب کاری خواست کنه وقتی ده شیروان آزاد کنی که ده هیچ خوب هم فرار کردی چاش بری خوب کاری کرد همشو دستشو میه کاسه همشو با هم نقشه چشن همشو دنبال خرابی هیچش واقعا طرف من نیست اینه همو عملی نمو اول تا آخر همو حرف ایزنی نیسان باید الان همه مدارچه وردم خوبی شیبی چه ترس هم مدارچه کامل تش بسو مدارچی چه به درد میخواه همشت زدا کرد همشت زدا کردم نام داخلی پوشم موقعی که خواستم بیام در قلفی کرد در قلفی که آدم خانوم خواست بجب نصف رخم از علم بیوش بی حالا بیر مفتا آدم خان یعنی رکمش بیاره مترسم فرار کن نباید دوش برفتم است نباید اعتماد بکن شاید اجینی ترسون تشو فرار کنم اتفاق خیلی بدی بیفت همه چیزی فرار کردی و خوب کاری کردی اگر بگیرتم ده هیچ این هم یومن آزای کردن این آزای شیران نشون موبه این هم یومن آزای که مردن ده هیچی می دست موبه باید حواسمونه بیشتر زن بریز چه؟ بری پا و تا 3 سالی که دیگه در واسه زینب گم تا زینب بیا یه زینب دیگه حتی خیلی زینب بگو یه زینب سیره کن بازم اومه سر مخبار ابری برم اصلا میخوام دفترچه و نام فلسفه سیم یاد فقط یه لحظه سیر کن سند ازدواج زهرا و
مجربا خب برگلی تو بر شکایت کرد همش رفت میسر ما همش الان دست من خود دست نه تو برا خود برا اگر هر کاری به دست یا برا تانه خیلی برا عباس آزاد کن. تانه عباس خیلی آزاد که میتونه ثابت برا آزاد چه کنم اگر زهران امضا نکنه چطور تیتری آزاد کنی الان که مداره دست من زیاد امضای زهران لازم ناره فقط اومه میره بعد بگم که تموم چه باز همه چی قرار تموم قرار چی ثابت ها حالا حسنا ندارم باید یه چی دوتا کنم چه از بیاری اصلا من قرار ببرده پوستت سیل نکنی تا من یه چی باید دادیم ما رسوان چه از بیارو ای چه چه دارم زیاد برسه دست سرت نیار دارم ایده که چه دامه فلسفه برسه و نونم چه تاو صوتی میخونی چه صوتی خونی حتی اگه مجربا آزاده بود بازم تنه آزاد نیکن بازم آزاده الله نیکن من برا به خاطر برای تو. بلالی که سر موردی بازم آزاده نیکن تو برا ما حال ندارم حال حوصله ندارم اصلا یا یه کاغذ دی از همین خوام بگیم این نبودیم یا رضاتی دی این بدیم این نویسی امضا کنی با من چه کاری هم یا امضا کنم تا چه کنی باش یه لحظه صبر کن من الان به هر حال مدارک دست احترام برم مجربانه آزاد کنم ولی قبل شما میرو که خود بنویسی چه بلای سر مجربا آوردی چه بلای سر آوردی بردی وارد زندگی چی دشت تا شاید اصلا- مجربا بخشد اصلا تو بگو موجبای هم کر خون بی دلم خواست بلای رسه شدم اصلا بگو موجبای میگم عباس سکن من گر آزاد شدم آزمایش دام تا ثابت کردم مجربایی هم به شکایتی کنم هم وزارت زندگی می این مدت حالا خراب برا شد گر زهرا جلوی تو نره شکایت نچه سنه زهرا حیثیت نچه یا زهرا هیچی دارم برای میدست شکایت کنه چه کنی ها ها؟ این داره چه چه منی و این مدارک این دو زعیه هر سنه من تا فیلمش هم دارم که زهرا خوش مداره چه دام آه من و زور کسی اجبار نکرد با نیخواه زهرا خوش- دفتر چه داری بیاری چی نشون بده زهرا نه. خوش قشنگ اومد مداره چه نام دست اومد میره قبل اینکه مجربان آزاد کنم اومد میره تا اعتراف کنی که مجربان چه بلای سر شد که بعد اینکه آزاد آبی ثابت آبی مجربایه بعدش نه بگوی حالا اگر اشتباه مجاباوی کرد. خوش دد دونه خوش دد ثابتی کنی در نیخواه خوش دد سالم زنده و در وقتی آدم زنده چه وکیل نیخواه دد امضا نیخواه مور نیخواه های خواه من نیگو زنده ای آدم زنده چه مور و وکیل و وسی نیخواه در خوش دونه چه میخوام روزش بردی تو چی افتیم درد سر بعدش بگویم بعدش تو من کار نه میخوام وقتی بعد شکایت کردم این هرچی- برگنه داشته هرچی بود بگوی بر- قبلش گفتم هر چی ور روز بیا بیا مجلسی ای بیا. که یه دست کارش نداره یا چه روزم بیا بلش کن میخوام قبلش برگنه داشته بود به نفخته مثلا این که این گول تو نخردم چه تا دستن مباسی پوز مباسی آوردی میره که هر چی دلتی خواه اصلا میخوام برا دیره ما بود برا از این بعد مثل تو رفتاری کنم یه نه حتی دوشی هم زرا بردم خواست بجرم خیلی چه باید مدارک خیلامو زندان برو. مدارک هم بسونیم و تسونم شد هیچ وقت ایران ما یه سنه قوی هم که ایران تا 100 سال ده هم ایران بود میگم 100 سال ده روز ده 20 روز ده یه ماه ده هم ایران بود هیچ طوری نیست من هم اینقدر با ایشا داشتم قبیل آبیدم قوی آبی مثل تو قبیل برا آبیدم دنبال کاری برا در نیافتم درد سریش برا وقت حال به وای بس برا شیران ده بس ده کوتا بیاد الان که مدارک دست منه ما داره چه داشتم ما چه کاری داره ما چه کاری داره چون دفتر قلب چهار شما بالا شدن ما چه کاری داره چون بیا یا چه کنم بنویس چه بلای سر مجرب آوردی از اول زندگی مود چه کاری چه اذیت موچه همه چیله بنویس امضا کن خب و من نفته. حالا ما بنویسه امضا کنم ما سوال نه چه بنویس حالا یه امضا هم چه بچردم اصلا همون موجبا اگر موجبا بود او عباس موجبا بود من خوش نیتری که ندونه که من باوشم یا بلا واسه شو دنیا نبردم همه چی یادش رفته ماش حالا یا اگر ما- کاشیتن کاش در موجبا بود مجربا همه چی من هی کاش موجبا بود من اصلا که کاری بر ردی و این
همه چی بگید باش نه برای نوش جونت هر چی خواهی که باش کنی بکو برای موجوان بوسی خود برای کارش یعنی توی خیلی بگوی که مجدبان نیسته همچنانی خیلی بگوی چیز خبری به مجدبان نداری ما کارم یا بنویس چی میگم رو؟ موجوان خوش ده من سعی سالم نیگم بزنید یه خبر آزادش کنم همه چیش هم زد دست خطی پروندهش هم زد دست خطی و چی لابی ده حسی بود داری خیلی شیروان بنویس امضا کن چه بلای سر مجدبان آوردی بعد یکی او بلا نستش آوردی بردیش مزنده زرا من همین نخوام بنویسی که بردیش مزنده زرا بعدش مجبور شدی که بوده عباس این خیلی خود بنویسی که هر چه بی عباس بی موجوابی من کارش ندارم برای بوی باش. هر چیزی کنی بنویس من کارش ندارم اگه ملوس هم بخونش یک چی من نوشیته تا من امضا کنم عندي نه امضاییم در کارشون نه اینی بس ها بخیر شکایت بکنی باید بلدیه هم شکایت کنی برای به هم امضا کنم برای و دست خواهم برای بکنیم از این دو من الان همه اتفاقا از اولش تا آخر نویس بعدش هم که اتفاقا مجبوری چه؟ امضا کن اتفاقی که قبل عروسی ما افتاد اتفاقی که بعد عروسی ما افتاد اتفاقی که بردیم و زندانیم چنین همه شی نویسم ته مخالفتی چه خود موجواب ما های مخالفتی چه الان ما کار اتفاقا قبلی نارم حالا قبلی هرچه صاف آبی رن حالا خیلی ثابت کنی ما کاری دارم که تو بنویسی مجدبان گرفتم بسم او را بعدش حافظش و دستا به عنوان عباس بردمش داخل زندگی چی ده اینه بنویس امضا کن تو یه نبری خب تو هم این نویسی که ما نوه فلونین نوه شیرانه ای برام زد دست ایدمش خوش داده ده از هر تو هم بنویسی امضا کن سیچه ما اینه بنویسم سیچه ما بچه ما بدم تو بنویسی یه نبنویس تا ما سیمه شرط اینی؟ یه منم که الان باسی تو شرط منم نه تو ها سر سلام خب برا از همه کانا زیبو بنویس یه نبیجه بنویس یه نبیجه بنویس بنویس قشنگ همه تی نبنویس بنویس که ما جوانه بسیم و بعدش هم او بلانسته شد بیا زینب من سواد نوشته ندارم نه سواد خوندنه نه سواد نوشته ندارم نه سواد خوندنه نی نویسی یا حرف خشه اگر این نویسی که به هرچی نه شیران همی برام تعبیر چی دوم امضا کنی گفتم الان چی بخونش سیچه باید بچه ما تحویل تو بدم سیچه باید بچه ما تحویل تو بدم سیچه آخره گو بچه من اسمشه یا خسیش دست می میشه حالا زیخ بزن هر چه دلت خواب موما میره فقط سی که بنویسی چه بلای سر موجب آورد ما خیلی سواد سینا قبل ای که برای موجبان آزاد کنم همه چینه ثابت کنم او چدام چه وضعه بنویسش بنیه در تردلش هم بنیه برجه تنه هم پر کن تا بذارش اینجا بنویس چی؟ بنویس بچه نیستی بیا با بنویسم بچه میار میدم تو بنویس تا بلای چی سر موجبانی سرش بیاری بنویس با آمد زایی و همه چی بگه امکانات زا سی بچم ندارم خواه برام بدم چه دست پدر بزرگش تا درست من همه چی دارم همه امکانات دارم بچه پسش من برمیان بگه پسش برمیان اینه بنویس امضا کنم خیلی خوب اما پسش بگی همه چی دارم امکانات من دارم و پس بچم بریام همه چی ترم کنم این شرطه نه کنی ها؟ یا بنویس تا امضا کنی نویسم که تو چه بلای سر موجب آوردی نویسم این جانب شیروان چه بلای سر موجب آورد بعدش هم باید امضا کنی باید بنویسی و بخونی من نوشی تا امضا کنی اگر یک کلام بر علیه نوشی نه امضا به امضا سواد نوشته بناری ولی سواد خونده نداری باید خود بنویسی و خودم بخونیش من نوشی چه بدوس من قبلا یا بو امضاش کنه که بیاو دست کار تدا با این کار تو چی کردیم باید یعنی ذلیل و باید من ندارم من او روسات تدت زندگی نکن باید همون تو که تازه ساختی هم بلش کنی و امون خواه برای چپر بزنیم نه زندگی ایت نو؟ دست بردارم چه بیایید منه ملوس به دست بحثه کنی بیاری بکنی تا یه هفته منی توی
بی سکون. پیچر بی نوشتم. سرما شد. تا سرما و هی نوشتم که شیروان می ای تاریخ ای بلان سر زندگی ما اوه. بیا بخونش. قشنگ بخونش. بعدش هم امضاش کن. بگیرش. یا این هم این بعضی نمیگه همون جپل که ما از این سی می‌نویسیم. توگین امضا کن. خیلی خوب از سواد داری. خیلی خوب هم بلدی بنویسی بخونی. همه چی هم بلدی. امیری بیا هی. اونه. بیا چرا با در سنه قبال بچه خون بیا بنویسون چی سینما بی بچه خون اصلا دلم بچه خون بی هر کاری و روزش بردم برد. تا وقتی که ننویسی همین داد همین. خیلی بنویسی خیلی همه چی ننویسی. باید بلش همون کنی، زینب. اون که دلم بخواد باید اون که دلم بخواد تو بنویسی زینب باید بلش امضا کنی، کنی. چنان نمیده. از تا من نمام خوف بیارم در که کن. کجا بلش. پکنم اون سه بیایی آدم هم می‌خواد. اومای زندگی میتون روزش بردی اومای زندگی میخوام بچه میتون روزش بردی نه ما باید تفاضل تا الان گفتم قبل اینکه برم موجبان آزاد کنم گفتم بیا میدو بنویسی شاید کمکت چه شاید بعد اینکه موجبا ثابتابی باوشی یه درجه دلش سی صد ولی الان نه انیگو موجبایی میگم موجبا آدم زنده و چیلوسی نیخ به خوش و بعد اینکه من مدام دست حالا اون سال سر حال نه سال دیگه یا دو یا گو با اون میتونه روزم برد مهمترین چیزی که خواستم الان دارم خدا داریش داری موجبانم آزادی کنم بعدش یارم تنه دا آزاد نکنم به خیال نبود که تنه آزاد کنم خاطر بلایلی چی سر ما آخه نیام امضا کنم که دو دستی باری تحویل پلیس بدین یا تحویل باید لازم بیر نیام یه حرف خشداری حرف کسی نمیگوش میده. شما جلی بیا اینا با آزاد کن و نفت وای ما گفتیم یه بنویس امضا که تا هر چند راه درا برک نفتی هر چند راه برم بیکارش الاف مکیو با بیا بلش حالت زندگی نیخه من باش. تعمیر واز جوان مواد اوه من تو زندگی. فعلا برام منی تو باید رو روستا در به در بود منو هونه هم یعنی روز خوبی داشت و تو نهار وجد بیو پشیمونی بود و هر سال به پشیمونی هیچ کاری نه. بکنار. و هر سال به گوش کن وجد بیو اینه آزاد کن شیروان ویزیل گول نیخه باید گولش بزنم تا بنویسه چه بلایی سر موجب آورده امضاش هم کنه به بهونه که به نفخشه میخوام دلم سیش بسوسه کمکش کنم که هیچ بلایی سرش نیم باید گولش بزنم باید بنویسی چه بلایی سر موجب آورده که بعدا راحت تر بترم مجازاتش کنم من الان باید برم دنبال کار موجب باید برم که موجبان آزاد کنم الان در دیر موقع نیبو برم ولی اول صبح باید برم دنبالش باید برم او رو موجبان آزاد کنم ولی اینه حالا باید که بگم باید هلالاوی بود تا خوش جا مخ یعنی بینی الان یه کاغذ امضانه چه پرایش برای داده میگه تو بنویس بدم که بچه نمیایی بینی اگر بچه نمیایی بینی بچه نمیایی بیشتر واسه مطمئن می نویس تا خسته آبی خوش خسته بود یا امضای کنی و دیره آزایی بود رگاز آن ما باید واسه میرو بیشتر باش حرف بزنم تا راضیابو بنویس راضیابو بنویسی چه بلای سر موجباوه بردش به زنده زر همه سیما مهمه که بنویسی بردش به زنده زر همین اگر بنویسی در کارتمون من هیچ مدرکی نارم الان که ثابت کنم بردش به زنده زر باید ثابت نه فیلمی نه مدرکی هیچی نارم باید دوشه بگیری تا بسان نویس شنم نیمی که در بیدن و یکی بیدن خوش خسته با آخرشی نیست این نویسه باید این مدرک باش بسونه این مدرک خیلی مهمه که خوش بنویسه امضا کنه که موجبان بعد هیچ بسامن او بردم وارد زندگی زهرا کردم به عنوان عباس یه سری مدارج جلی درست کردم که فقط موجبان بوم درس بعدش خیلی راحت تری بوم مجازاتش گیره راحت تری بوم شکایت کنه. اگر خیلی اینا بود خسته بود و کسی هم
جیب داش دنیز چی منی رو صابرس ولی ایش میشه باو دونه چه بهتره هم بریم به روستا یه سری بزنی و رو منه چیخه ولی یه سری وسیله هم بیان وسیله لیر کامل تموم شد باشه اون برای منده یه سری اگر نایتای خود کن توی چی درست خود اساس بیالا توی چی میخوای بنویسی؟ میخوای بنویسی امضا کنی؟ میخوای قبول کنی بنویسی که مجابانت به لایسش آوردی بردیش وارد زندگی زرا کردی و فقط دنبال همینم که بنویسی بعد ای که مجابانه بسیم او چه به لایسش آوردی میگه حالا وسیله حرفت نا حالا وسیله حرفت نا برا یه اصلا متیالیش نیکی صحبت کنی باش میرم با او میرم خط نایاسی میر برا اصلا برا بلو کنی حتی اگه بنویسی هم دوست به دردم میخره چون مادنیه میره تا برم، دوست برم. رو دنی هم میره الله هر چی خواب یا هر چی الله یکی بر رای گرده بنده خواهد رای نشان نیتری ای بنده خدا، بیا. همه دونه ها. همه دونه چه کاری کردی همه دونه چه کاری شما کردی؟ میترین به من راه کنین برای من هم چنینه من آدم کشی و آدم ربایی چنینه همه ندیرفتی بی تن بلا سر ما خیلی آوردی اون ما چه چیز اینه وضعیتی کردی نمال بی؟ من گرفتارم های اذیت کن انی دم یام آرون نبود درون نبود نبود چه نگرد هیچ چیزی نیایی چرا خاطر آیا؟ دمود آیا هیچ چمنی یکی روستا این هم؟ روستا اصلا تو معلومه کوی دایی؟ یکی بر رای گرده بی دهونه شهر درست کنی یکی بر رای گرده و یه سسایی که بکنم چسی نیست چسی و داده نیرسه با بیا بیا برین چله بیا برین بلیش چیده کنن یه چله تبوه و من برم یه سری بزنم من روستا و صبح هم یه سری تیزنم یا پس های بلیش فتنا با هم میرواز در بوند برم هر وقتی یا سر تیزنم هر وقتی بجت آماده بی آزاد میکنه اگه بجت آماده نبی باز هم میریاز بلیش الان تو زندانی منی الان تو زندانی منی مجبوری هر چی میگم انجام بدی. حرفلی چیزی مویدم تو بیا رای بیا بلیش یو برم باز میرم دنبال کارل مشابه چه آزادش کنم هم چی دیده لبیجی شاید یه اتفاقی یه چیزیش بیفته خورده وسیله خراچی یه چی بیا بدش بخیر برای کارش ناشه و میخوام یه سری چیزی رو اول او ایرم یارم امشو سیچ میگه خود نون تیارم سیچ منو میخوام امشو رم تی یا میدونم هاکان یه خورده بشی رسون صبح اول وقتی رم سراغ کارل مشابه برای کاری باش ناشه من این مینی گت گم من نویس تو بنویس کرب یا بلا با موت آمدی کرمان یا بکنه هیچ وقت نیست برای دم مواظب خود باش مورا اگر بعد گفتن ما شیروانو گرفتی بگو زینب بسم در رفت بگو زینب موقعی که اون اقابت بیریم بعدش ده به هم جدا بیریم نه اونو مکوبه میگم مثلا نمو زینب ما نمو مخورا زینب تو مثلا خمیدی رو برای باش من چند روز نمو الان یه خواب بایی بس کن نمو چی ما کنار بود الان دیل دوامون بایی یه کوچیک دار جو در بزنیم که الان نقاب همون
رفتی بخوری یه هفته یه پول یه هفته پول بیر رفتی بخور اصلا نمیگو کار زندگی دارم اونو دارم برم ایزینه نبیچه رو خیچنم رامیو دی زینب گشتم زینب نه خاطر یه هفت روز کلو بیار زینه بنید حتی بله اصلا شیروان بودیم حتی شیروان رفتی جفتی شیرانه من ندیوتم شیرانه من رو چی بابردیم اونه آبای با زینب زینب رازا شهر با زینب نزیر من نیم نمورو رو نو کو بردش نو مسد چرا چرا خوش بردش خواهد نون و چاشی زینب من نیم خبری همش نو اون نه آبا چند زین نمورو چی بردش نو میکن یه زرا هر رو آمد روستان هیرداری آلگی شیروان چوریری مواردش بود من گو اصلا نمیرم اتیره داد سریال سیما نونو و دست تو شیروان زرا کوبرن دست سری زینب نداشتیم موجبات زندهشون رو هیچ رتی نه این روستا های تحییر ای آدم هیرداری آلگی رو علیه ایشه خواهد کار ما ناره کو راستا بگه جز زینب بده دیگه ده هی در سر سیمانه خبرت زینب برای من کار ندارم اصلا برای این دمنی روستا میر زینب نبله من زینب بله میگم من تیت سر جلو زینب همون رو چی با شیران جوتیم بردی چی با شیران رو نه آقا چه از دوازده چه نرمه کو بردش خوش راستا بگو اگر خبر شیروان داری چی مرد میان اذیت میکنن بگو سیمو بگو من با شیروانم یا رفیق شیروانم یا تن شیروانم شیروان خواهی من جدی خب اینکه باید رای خبر شیروانم مخه خدا کارتون نه اصلا نه با تو بجلو نه کار دارم اصلا نه شیروان کوبره زینب خوش بردش نه کوبره امروز چون آقا جدا چرا نمیکنه خب مردم هم من اذیت من چه بلا که من شیروان را نمیکنه کوبره آن زینب هرچی گرد من میبینی حتی در کار زندگی نه آره میشه باید برش دیگه هفت رو عشوه نه تو نباید دوید این روز کام زندگی سنوسا شدیده بس رفتی زران رد شدی اومدی این مردم هی چه نیاری ایرو مثلا کار ایشه ندارم تایی رای کلو من خود زندگی میرد که کار ایشه ندارم یا هی رمزام یاسی شاید دست شیروان و سر موجبات زینب نداشتیم تا زندهشون نابود شدیم من علاوه دمدام مثلا کارایشه ندارم مصری خامنی روستا هم شست ولی برای تو حقی چی دبره یه جای هم من نیترام زینب بیل کنم و بابران زینب بجور سر سلامانی خاصه اولوک برای بنت توصیف بکش من خاصه هم کاری کنم اولوک مدونا دیدی خبره یه جای داره یه هفت روزی ربی نامه تا ایسا میگه به خبر شیروان ندارم زهرا اوریا که شیروان بود یا میگه خبرش ندارم اما کوچیش باور کنم یه آدم روستا هیان منه اذیتی کنه حتی روزی که برد میره تا منه میره و کورد میره خبر زینب داره شیروان برده مثل زندان یا میگه خبرش ندارم اما کوچیش باور کنم غير میگه ندم این روستا نعلم نبا دلون 300 گفتم برای دوره بزرگ بیاد تخمو غیر نظام شیروانی بود یا شیروان اجری بره زندان تا این آدم روستا همیانی ره همین روستای فلکی داره